جشنواره 500,000 دلاری صرافی توبیت به مناسبت عید قربان شروع شده. توی این ویدیو قراره در مورد جزئیات این جشنواره بیشتر با هم صحبت کنیم. در کنار این 500,000 دلار جوایز دیگه مثل آیفون 16 پرو مکس و اپل واچ هم داریم که اگه تا آخر ویدیو همراه من باشین در مورد همه اینها بهتون کامل توضیح میدم. سلام، من صادقم از تیم مستر کیا. صرافی توبیت یکی از بهترین گزینه ها برای استفاده ما ایرانیاست، چرا که نیاز به احراز هویت نداره و خیلی راحت میتونیم از این صرافی استفاده کنیم. حالا این صرافی به مناسبت عید قربان یک جشنواره 500,000 دلاری تدارک دیده که واقعا حیف از دستش بدی. در ادامه روی مانیتور همراه من باشین که در مورد جزئیات این جشنواره بیشتر بهتون توضیح بدم. خب بریم سراغ توضیحات این جشنواره. همونطوری که بهتون گفتم این جشنواره به مناسبت عید قربانه و میبینید یه جایزه 500,000 دلاری قراره داشته باشه و در کنار اینها آیفون 16 پرو مکس، مکبوک و کلی جایزه دیگه داره که شما میتونین به صورت قرعه کشی یا رقابت معاملاتی تیمی که جلوتر بهتون بیشتر توضیح میدم برنده این جوایز بشین. اما قبل از هر چیزی بیاین یه توضیحی در مورد صرافی توبیت بهتون بدم. این صرافی رتبه 32 سایت کوین مارکت کپ رو داره و حجم معاملات خیلی خوبی داره و کارمزد معاملاتی خیلی پایینی رو هم داره. در کنار همه این موارد این صرافی یکی از بهترین انتخاب‌ها برای ما ایرانیاست، چون خیلی راحت بدون احراز هویت میتونیم داخل این صرافی فعالیت داشته باشیم و از امکانات مختلف این صرافی استفاده کنیم. یه نکته دیگر هم در مورد توبیت بهتون بگم و اونم اینه که صرافی توبیت تاییدیه احراز دارایی داره. این یعنی چی؟ یعنی هر مقدار پولی که شما توی این صرافی داشته باشین معادل اون پول شما رو صرافی توی ولت خودش داره و اینجوری سرمایه شما داخل صرافی توبیت کاملا بیمه میشه و میتونین با خیال خیلی راحت از این صرافی استفاده کنید. اگه توی صرافی توبیت هنوز حسابی ندارین، الان بهترین فرصته که یه حساب توی این صرافی باز کنین. من لینک ثبت نامو داخل دیسکریپشن و داخل کانال تلگرام براتون میذارم. اگه از طریق لینکی که براتون قرار دادم ثبت نامتون انجام بدین، شامل تخفیف کارمزد معاملاتی هم میشین و از طرفی میتونین بونوس‌های معاملاتی رو هم دریافت کنین که با این بونوس‌ها میتونین ترید فیوچرز انجام بدین و سود حاصل از اون ترید رو به کیف پولتون برداشت بزنید. ثبت نام توی این صرافی هم کار سختی نیست و فقط کافیه یه ایمیل داشته باشین و از طریق ایمیلتون ثبت نامتون انجام میشه و خیلی راحت میتونین از این صرافی استفاده کنید. اما این جشنواره به دو حالت قرعه کشی و رقابت معاملاتی تیمی قراره برگزار بشه. توی بخش قرعه کشی شما میتونین با انجام دادن تسک‌های خیلی ساده تیکت به دست بیارین و با خرج کردن اون تیکت ها میتونین شانستون رو توی این گردونه امتحان کنین و جوایز مختلفی مثل USDT، دوج کوین، توم کوین و حتی مکبوک پرو امتحان کنید و به دست بیارید. اما بخش دوم رقابت معاملاتی تیمیه که شما توی این بخش میتونین ترید تیمی انجام بدین و اگر بخواین به عنوان رهبر یک تیم میتونین اینجا تیم خودتون رو بسازین. تیمتون حداقل باید 10 نفر رو داشته باشه. حالا اگه به هر دلیلی نخواستین تیم درست کنین یا اون تعداد 10 نفر رو نداشتین، میتونین به یکی از تیم هایی که بقیه ساختن ملحق بشین و توی این رقابت تیمی شرکت داشته باشین. اما جوایز بخش ترید تیمی به این شکله: تیم اول 23% جوایز رو میگیره، تیم دوم 16%، تیم سوم 14% و به همین ترتیب 10 تا تیم اول طبق این درصدهایی که دارین میبینین جوایز مختلفی رو دریافت میکنن که تیم دهم 3% قراره جایزه بگیره. اگه حجم معاملاتی تیم شما برسه به 1 میلیارد دلار که کار خیلی سختی هم نیست، چون معاملات فیوچرزه و شما با اهرم دارین معامله میکنین، مثلا 10 میلیون دلار با اهرم 100 میشه 1 میلیارد دلار و این حجم رو به صورت تیمی قراره بزنین. اگه حجم معاملاتتون برسه به 1 میلیارد دلار 200,000 دلار قراره جایزه دریافت کنیم که این 200,000 دلار 50% یعنی 100,000 دلار جایزه نقدیه و 100,000 دلار به صورت بونوس معاملاتیه که شما میتونین با اون بونوس ترید کنیم و سودتون از اون ترید رو
برداشت بزنید. درصد جوایزی هم که قراره بین هر تیم تقسیم بشه به این شکله: 20% درآمد میرسه به رهبر تیم، 30% به 10 نفر برنده و 50% بین بقیه اعضایی که حداقل $30,000 ترید فیوچرز کرده باشن تقسیم میشه. بچه‌ها $30,000 ترید فیوچرز مبلغ زیادی نیست. مثلا یه معامله $300 با اهرم 100 میشه $30,000. پس حواستون باشه که وقتی میگیم $30,000 لازم نیست شما حتما توی صرافیتون $30,000 پول داشته باشین که بتونین این معاملات رو انجام بدین. معاملات فیوچرز با اهرمه و شما میتونین خیلی راحت با اهرم اون حجم معاملاتتون رو افزایش بدین. من لینک کمپین رو داخل دیسکریپشن براتون میذارم. حتما بیاین شرایط کمپین رو کامل بخونین و این شرایط رو رعایت کنین. یکی از اون شرایطی که باید رعایت کنین اینه که چند تا اکانت نسازین. اگه صرافی متوجه بشه که با یک آی پی چند تا اکانت ساختین، تموم حساباتون رو میبنده. پس حواستون باشه شرایط مسابقه رو کاملا رعایت کنین که یه موقع مشکلی براتون پیش نیاد. یه نکته دیگه هم که اینجا توضیح داده، 5 نفری که بیشترین نرخ بازگشت سرمایه رو داشته باشن به صورت انفرادی جایزه میگیرن که در مورد جوایزش توی این بخش بهمون توضیح داده. کسایی که حداقل $30 توی حسابشون داشته باشن و بعد از تموم شدن کمپین بیشترین نرخ بازگشت سرمایه رو داشته باشن، یعنی مثلا $30 تون رو تبدیل کردین به $300. این $30 که دارم میگم حداقلشه. شما هر چقدر که بخواین میتونین واریز انجام بدین. و کسایی که بیشترین نرخ بازگشت سرمایه رو داشته باشن 5 نفر از برترینا انتخاب میشن و این جوایزی که دارین توی تصویر میبینین رو بهشون میدن. جوایزی مثل آیفون 16 پرو مکس، ایرپاد، اپل واچ و مک مینی. یه نکته جذاب دیگه ای هم که وجود داره اینه که اگر توی کشوری باشین، مثلا توی ایران باشین که امکان دریافت جایزه به صورت فیزیکی رو نداشته باشین، صرافی معادل تتری اون جایزه‌ای که برنده شدین رو به حسابتون واریز میکنه. اما بریم سراغ بخش آخر، بخش زمانبندی این کمپین. این کمپین از دوشنبه 2/6/2025 شروع شده و تا 20/6/2025 ادامه داره. اما مرحله تشکیل تیم فقط 6 روز مهلت داره که از 2/6 شروع میشه و تا 8/6 ادامه داره که اگه میخواین توی رقابت تیمی شرکت کنین باید حواستون باشه که کلا 6 روز وقت دارین و در مورد اینم توضیح دادم که مهم نیست حتما خودتون یه تیم بسازین و میتونین توی یه تیم دیگه جوین بدین و توی این رقابت شرکت کنین. رقابت تیمی هم از 11/6 شروع میشه و تا 24/6 ادامه داره و جوایز قرعه کشی فردی هم از 2/6 تا 24/6 بازه و شما میتونین جوایز قرعه کشی روزانه رو بگیرین. به عنوان نکته آخر در مورد تسک‌های روزانه این موردم بهتون بگم، وقتی کمپین شروع بشه شما اینجا یه سری تسک دارین که باید اون تسک‌ها رو انجام بدین. حالا اون تسک میتونه واریز به صرافی باشه، مثلا ازتون میخواد $20 $50 به صرافی واریز انجام بدین یا معامله کنین توی بخش فیوچرز معامله انجام بدین و با انجام دادن این تسک ها شما میتونید تیکت های مختلفی رو به دست بیارین و توی این گردونه شانس خودتون رو امتحان کنین. فقط حواستون باشه تسک های روزانه رو هر روز بهش سر بزنین و انجام بدین، چون این تسک ها هر روز ریست میشه و تسک های جدید جایگزین میشه. خب توضیح دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. پیشنهاد میکنم حتما توی این جشنواره $500,000 شرکت کنین و امیدوارم که کلی جایزه خوب از این کمپین به دست بیارین. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشین و خدا نگهدار.